سلام دوستای گرامی، رسیدیم به درس بعدی ما سیل. در درس گذشته چی رو خوانده بودیم؟ بخش استایل. اگر ندیدین حتما برین یه ویدیو رو ببینین. امروز میریم بخش سیل، انسرت، دیلیت، فرمت میخوانیم که چطور میتونیم یک رو یک کالم اد کنیم و یا حذفش کنیم و همچنان در بخش شیت همین کار انجام داده بتونیم چطور شیت خود حذف کنیم یا اضافه کنیم یا برش پسورد بدیم محافظت شد. شروع میکنیم از بخش انسرت. ما فقط میخوایم به این قسمت یک رو ایجاد شود خالی، اکسل خالی. ببینید ما اینجا نیاز هست میز یک تاریخ اینجا داشت کنیم، یک سیلی خالی نیاز داشتیم به شکل. در هر قسمت که شما میخواین یک سیل خالی ایجاد شود، یک روی خالی ایجاد شود، فقط اما قسمت انتخاب کنین. با یک کلیک کردن انتخاب میشه. میایین از قسمت از انسرت رو میگین و با شما رو ایجاد میشه و یا هم به حساب کالم می کار میکنین. مثلا در اینجا نیاز است یک کالم جدید ایجاد شد، شما با انسرت میتونین کالم جدید ایجاد کنین به این شکل و یا هم در این قسمت نیز نیاز دارین یک کالم جدید را ایجاد کنین به این شکل. و همچنان دوستا اگر بخواین یک شیت جدید را ایجاد کنین، نیز شما میایین روی انسرت، از قسمت انسرت شیت ببینید شیت جدید با شما ایجاد شد، این شیت. و همچنان شما دوستان میتونین از این بخش همونطور که اضافه کردین دیلیت هم بگوین. مثلا این کالم جدیدی که ما اضافه کردیم نیاز نیست که از استفاده کنم، پس میگم دیلیت شیت کالم، بله. و یا هم این شیت جدیدی که ایجاد کردیم میگم دیلیت سیل یا رو فرق نمیکنه. و یا هم این بخش شیت جدیدی که ایجاد کردیم میگم دیلیت شیت، دیلیت کرد. و بخش دومش که میخوایم شما با این آشنا شوید موردی است که با کلیک کردن دکمه سمت چپ موضوع خود این کار انجام داده میتونین. انسرت میتونین، دیلیت هم میتونین، همچنان در قسمت رو میتونین رو رو انسرت کنین، اضافه کنین و یا هم پس رو رو میتونین حذفش کنین و یا هم یک شیت فقط میتونین که کافی است بالای نام یک شیت کلیک کنین انسرت ببینین یک شیت جدید و یا هم دوباره بالای شیت کلیک کرده دوباره حذفش کرده میتونین و یا هم از قسمت علامت مثبت که از اینجا میتونین شیت جدید ایجاد کنین. که طریقه دیگه ایش بود که خواستم با شما آموزش بدم. و همچنان دوستا در قسمت فرمت میایین. در اینجا چی گفت است؟ شما میخواین اندازه یک رو یک کالم زیاد شوه یا کم شوه یا چندین کالم یا چندین رو اضافه کنین اندازهش یا کم. که مثلا ما فقط میخوایم یک رو اندازهش بیشتر بسازم، میایین از قسمت ببین 17 نه 20 میسازم، ولی این بار ما میخوایم چندین رو کلان بسازم. فقط کنترل از کیبورد فشار میتیم، انتخابش میکنیم و یا نه دکمه سمت راستی موضوع خود فقط روهایی که میخواین انتخاب کنین انتخابش کنین. بیاین روی فرمت قسمت رو هیت مکمل میخواین همش به یک سایز باشه به یک اندازه. و یا هم دوست عزیز نمیخواین که از قسمت کار بگیرین، فقط میخواین که با کلیک کردن سمت چپ موضوع خود همین کار انجام بدین. در قسمتی رو هیت ببینید 25 میسازم به این شکل. و یا هم آسان ترین طریقه که نسبت به این دو تا راحت تر است، وقتی روهای خود انتخاب کردین فقط زمانی که بالای یک رو موضوع خود قرار میدین اینی علامت ایجاد شد، میتونین کمش کنین میتونین زیادش کنین به این شکل. در صورتی که روهایتان انتخاب باشه فقط وقتی که علامت میبینین دکمه سمت راست موضوع فشار بدین، اندازه رو کم زیاد کنین، راحت ترین کار. به این صورت میتونید شما با کالم خود همین قانون تطبیق کنین. از این قسمت هم میتونین اندازهش خود کلان بسازین. مثلا من اندازهش 10 میسازم، ولی با انتخاب کردن کالم های خود کلید سمت راست موضوع فشار میتین، کالم انتخاب میکنین. بیاین چندین کالم عین سایز 20 بسیار زیاد است، 12 برش میتین
به این شکل و یا نخیر از هیچ کدام از روش ها کار نمیگیریم. وقتی کالم ها رو انتخاب کردیم روی کالم به این شکل ماوس خود قرار بدین. وقتی این حالت ایجاد شد دکمه سمت راست ماوس رو بگیریم خود کلانش بسازیم و بسیار راحتی میشه و میباشه. و یا هم نخیر آتو فیت باشه به اندازه متن دقیقا و همچون روهایتان آتو فیت باشه به اندازه متن به این شکل. اینی بود دوستا بخش خورد و بزرگ کردن یا کوچیک کردن و بزرگ کردن روی یا کالم شما. و بخش دیگه فرمت بخش هاید است. شما اگه بخواین مثلا چندین رویتان باشه ولی هاید باشه کسی نبینه و یا نیاز نیست که استفاده کنید بیاین روی فرمت میگین هاید که چیره؟ روره. و یا هم هاید که چیره؟ کالمه. یعنی کالم هم نمیخوایم باشه روها هم نمیخوایم باشه. و یا هم هاید که چیره؟ شیده. کدام شیده این شیدی که قرار داریم این شید هم نمیخوایم باشه هاید شد. ببینید به یک دفعه کلش رو هاید ساختم ولی آن دوباره میخوایم میگم نه رو باشه شید ما اول شید خود ان هاید میکنیم. بله اگه شید سم بود بله آله دفعه دومی رو میگم نه کالمش هم باشه دفعه سوم میگم رویش هم هاید شد. ببینید دوباره مکمل پدیدار شد. موارد دیگه که اینجا میخوایم براتون بگویم مثلا میخوایم این شیت خود نامش تغییر بدین سم اف به این حالت و یا هم نه خیر میخواین به یک محل دیگه انتقالش بدین. میگه به کجا باید بره شیت شما در این قسمت آخری کریر کاپی را این قسمت باید تیک باشه انتقالش میدین. ببینید در اینجا ایجاد شد اینی چی اینجاست اینی جدول اینجا ایجاد شد. و یا هم دوستای عزیز میخواین که امی شیت خوره رنگی این قسمت ببین رنگش رو تغییر بدین که مقبولتر شده. و یا هم نخیر میخواین بیخی قلفش کنین کسی دست نزنه به این پسورد بهش اضافه میکنین بازم اضافه میکنین. فعلا ببینین این شیتی که ما قرار داریم فقط خوانده میتونیم دیگه هیچ تغییرات آورده نمیتونیم. مکمل بخشا هاید است. اگه بخواین تغییرات بیارین با شما مسیج میده که این رو این شیت غیر قابل دسترس است فقط میتونین خوانده. پس انکرودک شیت میگین پسورد بهش اضافه میکنیم دوبارش فعال شد. و مکمل همین عملیات ها رو میتونین با کلیک کردن توضیح سمت چپ موضوع خود انجام بدین. هاید کنین کالرش رو تغییر بدین پسورد بدین و شیت دیگه انتقال بدین کپی کنین عین فرمت و یا هم رنیم کنین و یا هم دلیت و یا هم انسرت. دوستا اینی بود تمامی مواردی که در این سه بخش میخواستم به شما بگویم و امیدوار هستم که براتون مفید واقع شده باشه. و اگر میخواین افراد بیشتری به این ویدیوها دسترسی داشته باشه به این آموزش ها لطفا از این کانال حمایت کنین تا بتونیم به افراد بیشتری کمک کنیم.